سلام، دور سرتون بگردم، قربونتون برم. عشقای عمو مسعود، رفتم بازار رشت، دلم نیومد واسهتون فیلم نگیرم، روش یه خورده صحبت نکنم. قرار نیست تو این ویدیو اتفاق خاصی بیفته، ادیت خاصی ببینید. قراره با عمو مسعود همراه بشید، با همدیگه بریم بازار رشت، یه خورده صحبت کنیم. کامنت های این ویدیو رو همشو میخونم، واسه همین هر کامنتی داشتین بذارید، تا جایی که بتونم هم جواب میدم. دور سرتون بگردم من الهی. این ویدیو واسه آبان ماه سال 1404 داغه. نمیدونم چند سال بعد داری این ویدیو رو میبینی، به هم بگو که توی چه سالی داری این ویدیو رو میبینی. آخر این ویدیو رفتم یکی از گرونترین و معروفترین پلا کبابی های رشت که واقعا کبابی سفت بود، خدا ازشون نگذره، تجربه خیلی خوبی نبود. نمیدونم چرا انقدر معروفه ولی خیلی سفت بود. آخر ویدیو بهتون نشون میدم. اینجا تیکه بازار ماهی فروشای رشته. بچه‌ها این ماهی شورا رو میبینید، اینا خیلی تخصصیه. یه نکته هم راجع به خودم بگم، من مادر بزرگم رشتی بود، با اینکه خودم ترک به حساب میام، مادرم ترکه، پدرم ترکه، ولی مادرشون رشتی بود. یعنی یه دورگه خاصی هم، یعنی آشنایی دارم دیگه با این غذای رشتی و بازار رشت. آقا جان، با این ماهیشور و پلاملا اینا ما یه آشناییتی دارم. آقا این ماهیشور خیلی تخصصیه، اینو میذارن روی برنج، بعد برنج رو میپزن، دم میکنن، یه کوچولو زیاد نه، بعد اینو عین یه مزه کنار برنج و غذاهای شمالی میخورن. اون ماهی خشکا ها اینا نه، این بنده خدا زنده بود. یه بار ما یه رفیقی داشتیم، باهاش رفته بودیم رشت، این نمیدونست ماهیشور چیه. گفتم میخوای یه دونه بخر، ولی این تخصصی ها، هر کسی نمیتونه بخوره، فکر نکنی قزلاله و این حرفا. اینا هم اشبل آقا، اینا هم که ماهیشوره، انواع ماهیشوری ها، دودی، کولی، مولی، همه چی هست. ماهی رو گرفت برد خونه، باباش دید گفت این همه آدم یه دونه ماهی گرفتی؟ گفتم مرد حسابی، ماهی اینجوری نیست که بخوری نفری یه دونه. اینو یه تیکش و 100 گرمش رو میزنن رو برنج، یه فامیل و جوابه. به شدت شوره، به شدت طعمش قویه. بازار رشت خیلی خوبه، اینا جغول بغول آماده میفروختن، شاید هم جغور بغور، همون جیگر سفید و فکر کنم دنبه و جیگر سیاه و اینا رو ساتوری میکنن، اینو سرخ میکنی با گوجه و پیاز و اینا. چه شود. رشتی ها بی نظیرن. این پنیر رو میبینید، اسمش پنیر سیامزگیه. سیامزگ یا سیامزگی اگه اشتباه نکنم، یه روستای نزدیکای رشت این پنیر رو تولید میکنن. میتونم بگم یکی از بهترین پنیر پیتزاهای دنیاست که متاسفانه هنوز اونقدری که باید کشف نشده. همین پنیر رو رنده کنی رو املت آب میشه. رفتیم این رستورانه، زیتون پروردش عالی بود، کبابش عالی بود. اولی مشکلم این بود که برنجش دودی بود. آقا شاید یکی برنج دودی دوست نداره، چرا این تنها آپشنتونه؟ حالا یه سریا برنج دودی دوست دارن، به نظر من برنج ایرانی انقدر حرمت داره که نباید اصلا طعمشو به هم ریخت با چیز دیگه ای. نکته دوم این بود که این کبابا با قاشق که اصلا هیچی، با دست که هیچی، اصلا کنده نمیشد از هم. انقدر سفت، انقدر زیاد سفت. خب آقا این باید نرم باشه میذاری جلوی مشتری. تو رو خدا اگه یه رستورانی میرید میبینید قیمتش بالاست، فکر نکنید خوبه. من نمیدونم چرا از این رستوران انقدر تعریف میکردن. وقتی کباب سفته یعنی همه چی تمام. من دیگه خب قطعا اینجا غذا نخواهم خورد، ولی اسمشو نمیگم، خدایی نکرده برکتشون اتفاق نیفته، نونشون مشکلی پیش نیاد. گوشتش که به نظر من گوشت گوساله بود، چون انقدر سفتی فقط از گوشت گوساله برمیاد. ولی رشت و مردمش انقدر خفنن که سفتی این گوشت واسه من نرم کرد. بچه‌ها اگه موافقین از این ولاگای کوتاه توی مسافرتایی که میرم بذارم بگین. فقط به عشق حمایت شما اینجا ما.